تیتر اول امشب: درست یک هفته تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، ترامپ راهی میشیگان و ویسکانسین، بایدن در جورجیا، اوباما در فلوریدا. آخرین زورآزمایی‌ها در ایالت‌های مردد. تایید صلاحیت امی کنی برت، قاضی پیشنهادی ترامپ برای دیوان عالی در مجلس سنا. تغییر توازن عالی‌ترین دادگاه آمریکا در آستانه انتخابات. و افزایش تنش بین کشورهای اسلامی و فرانسه بر سر کارتون پیامبر اسلام. ایران کاردار سفارت فرانسه را احضار کرد. اردوغان از کشورهای اسلامی خواسته کالاهای فرانسوی را تحریم کنند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. درست یک هفته مونده به روز سرنوشت‌ساز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا و ترامپ و بایدن برای جلب آرای معدود کسانی که ممکنه هنوز تصمیم نهایی رو نگرفتن تلاش میکنن. جو بایدن در ایالت جورجیا است که از 28 سال پیش به اینور همیشه به نامزد جمهوری خواهان رأی داده. ترامپ هم راهی میشیگان و ویسکانسین که دفعه قبل کلید او به کاخ سفید شدن. در طول برنامه خبرنگاران ما از نقاط مختلف آمریکا با ما خواهند بود. کارشناسان برنامه هم ما رو در درک بهتر شرایط این روزهای حساس یاری میکنن. همکارم آرش علایی از مقابل هتل ترامپ در واشنگتن دی سی با ماست که تظاهرات کوچک علیه آقای ترامپ برگزار شده. آرش بهم بگو اونجا چه داره میگذره؟ یه تجمع خیلی کوچکه، در حد 10-20 نفر. من از جلوی دوربین میام کنار که ببینید، زوم بکنه فیلم بردارمون داخل. یه چند نفر اینجا هستن که جلوی هتل ترامپ ماسک دیکتاتورها و رهبران مستبد جهان گذاشتن به صورتشون. میبینید آقای شی جینگ پینگ اون وسط هست، بولسونارو رئیس جمهوری برزیل هست، دوترته فیلیپین، پوتین، اردوغان و خود آقای ترامپ و اون پشتش هم کیم جونگ اون وایساده. و این تجمع به خاطر اینکه مجوز نداشته الان چند دقیقه پیش اومدن از اداره پارک ها و منابع طبیعی آمریکا که این دور و بر در واقع جزو منابع طبیعی آمریکا حساب میشه، ازشون خواستن که برن بیرون. کاخ سفید حدوداً 2 تا 4 راه سمت چپ من قرار داره و این تجمع کنندگان قرار به آرامی از اینجا یواش یواش برن پشت سر من. هم الان دارن عکس دست جمعی میگیرن جلوی هتل آقای ترامپ. ممنونم از آرش علایی در واشنگتن دی سی. با ما اجازه بدید بریم 1500 کیلومتر پایینتر به ایالت فلوریدا، جایی که از جنوب آمریکا همکارم بهار خدابنده از شهر میامی با ماست. فلوریدا یکی از اون ایالت‌های کلیدی هست. همه در این روزهای آخر دارن تلاش میکنن که رأی مردد رو در این ایالت به سمت خودشون جلب بکنن. به اون بگو اونجا داره چه میگذره؟ درسته، فلوریدا ایالتیه که معمولاً به کسی که رأی میده اون فرد حتما رئیس جمهور آینده خواهد بود. الان اختلافات در نظر سنجی ها فقط 1 ذره بیشتر از 1%. فراموش نکنید که تو سال 2016 هم دو کاندید با اختلاف، منظورم اینه که دونالد ترامپ با اختلاف تنها بیشتر از 1.8% تونست فلوریدا رو موفق باشه که ببره. بنابراین تنگاتنگ و شانه به شانه اینجا در فلوریدا کاندیداها دارن با هم مبارزه میکنن. باراک اوباما این هفته برای بار دوم اینجا سرزده، این بار به شهر اورلندو رفته. او در سالهای 2008 و 2012 تونست رأی فلوریدا رو از آن خودش بکنه و بنابراین داره تلاش میکنه الان از این محبوبیت اون زمان خودش باز دوباره به نفع بایدن استفاده بکنه. بایدن و دونالد ترامپ خودشون هم امروز در کمپین‌های متعددی هستند. جو بایدن امروز در جورجیا خواهد بود. جورجیا ایالتی هستش که دموکرات‌ها خیلی دارن تلاش میکنن که امسال بعد از سالها، از سال 1996 به این ور همیشه به جمهوری‌خواها رأی داده جورجیا، اما امسال دموکرات‌ها دارن تلاش میکنن که رأیشون رو برگردونن. در حال حاضر بایدن در اون ایالت هم 5 امتیاز جلوتر از دونالد ترامپ هست و امروز با سخنرانی خودش داره تلاش میکنه که اونجا رأی اونها رو هم به نفع خودش بکنه. اما اعتراض بایدن امروز به در واقع رأی بردن امی برت هست. در کمپینش از دیروز تا حالا در این مورد داره صحبت میکنه، معتقد هستش که جمهوری خواها دارن فشار میارن و این کارشون عادلانه نبوده. از طرف دیگه دونالد ترامپ هم در سخنرانی‌های
خودش همچنان داره تلاش میکنه که بگه ویروس کرونا، بیماری کرونا رفع خواهد شد به زودی و مسئله چندان بزرگی نیست. همینطور از دیروز تا حالا باز دوباره مسئله رأی‌های ارسالی رو بیان کرده. معتقد هست که رأی‌هایی که از طریق پست وارد میشن ممکنه که درشون تقلب به شدت اتفاق بیفته. ممنونم از تو بهاره خدابنده در فلوریدا میامی، با ما. سپاسگزارم از تو. اجازه بدید از این دیوار جدیدی که داریم استفاده بکنیم تا آخرین وضعیت نظرسنجی ها رو در آمریکا بهتون نشون بدم. یک خبر خوب و یک خبر بد دارم برای طرفداران آقای ترامپ. خبر خوب این که نظرسنجی ها 4 سال پیش غلط از آب در اومدند و آقای ترامپ برنده شد. خبر بد برای طرفداران آقای ترامپ این که نظرسنجی ها فعلا آقای ترامپ رو دارن عقب نشون میدن. این آخرین نظرسنجی هایی هستش که در واقع تجمیع نظرسنجی های مهم آمریکاست در کنار هم. اگر اینها درست باشه، همین حالا آقای بایدن 279 رأی مجمع گزینندگان یا کالج الکترال رو به دست آورده که به این معنی هستش که راهی کاخ سفید خواهد شد. اما یکی از اون ایالت‌هایی که شاید تو این 4-5 روز پیش رو بشه تغییرش داد، آقای ترامپ اگر تلاشش موفقیت آمیز باشه، ایالت پنسیلوانیا هست، اون بالا در شمال شرق آمریکا. اجازه بدید این رو از آقای بایدن بگیریم تا رأی آقای بایدن بشه 259 تا. اگر همچین شرایطی به دست بیاد، آقای ترامپ شاید چند راهی داشته باشه برای رسیدن به کاخ سفید. اجازه بدید ایالت‌هایی که عموماً به جمهوری خواهان رأی دادن رو و به خصوص الان هم هرچند با فاصله کم آقای ترامپ درشون یا مردد نزدیک یا جلوتر هست رو بدیم آقای ترامپ، مثل ایالت تگزاس. ایالت تگزاس اگه با 38 رأی کالج الکترال یا مجمع گزینندگانش بره دست آقای ترامپ 163 رأی خواهد داشت. من مسیری اینجا نمیبینم به جز فلوریدا که آقای ترامپ بتونه به کاخ سفید راه پیدا کنه. پس اجازه بدید که فلوریدا رو هم بدیم با آقای ترامپ، میشه 192 تا. رقابت نزدیکتره ولی بازم 78 تا 270 رأی لازم برای رسیدن به کاخ سفید فاصله داره. میمونه ایالت جورجیا که در همسایگی فلوریدا هست، اونم بدیم با آقای ترامپ. ایالت کارولینای شمالی یک بار اوباما در اونجا باخت، یک بار برد، آقای ترامپ در اونجا توفیق داشته. اجازه بدید اون رو هم بدیم با آقای ترامپ، هرچند خیلی نزدیک است. میبینیم که بازم به 270 نمیرسه. دیگه چیز زیادی باقی نمیمونه جز پنسیلوانیا با 20 رأی مجمع گزینندگان، آیووا، اوهایو و ایالت مردد آریزونا. بذارید همه اینها رو بدیم با آقای ترامپ ببینیم اوضاع چطور خواهد شد. همه هم بدم، بدون پنسیلوانیا راهی برای کاخ سفید وجود نداره. ولی پنسیلوانیا رو بدیم 278 رای با 8 رای اضافه تر از آنچه که نیاز است، آقای ترامپ میتونه به کاخ سفید راه پیدا کنه. ولی راههای رسیدن به کاخ سفید زیاد هست و احتمال اشتباه نظرسنجی ها هم کم نیست. آرش آرامش کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما هست. 7 روز بیشتر فرصت ندارن. ایالات متحده یکی از اون معدود کشورهایی هست که اجازه میده پول زیادی در تبلیغات تلویزیونی هم نامزدها خرج بکنن. یک تصویری به ما بدید که این روزها چه کار دارن میکنن و چقدر امید وجود داره برای آقای ترامپ. دو تا شاخصه رو ما نگاه میکنیم از لحاظ پول. بگیم کش آن هند، پول نقدی که در دست دارن و پولی که دارن خرج میکنن. الان کاندیداها بر اساس مقررات انتخاباتی نمیتونن بیشتر از یک حدی، مثلا شما اگه بخواید چکی بنویسید به خود آقای بایدن 2700 بیشتر نمیتونید بدید. اما یه چیزی میتونید درست بکنید، بهش میگم 501 C3، یعنی یک Political Action Committee، گروه تحریک سیاسی. من یک گروهی درست میکنم به اسم طرفداران آقای بایدن به نیابت از فرداد فرهزاد. بله، حالا به نیابت از خودتون بکنید. به نیابت طرفداران آقای ما رو ننداز تو توییتر میافتن. بگن طرفداران آقای بایدن به نیابت از آرش آرامش. بله. شما میتونید مقادیر غیر به قول معروف محدود به اون کاندید بدید. الان 68 میلیون دلار پول نقد در دست خود تیم آقای بایدن هست. 100 میلیون دلار هفته پیش خرج کردن. من موقعی که داشتم اینو نگاه می‌کردم تو این 100 چرا اومدن آگهی‌های انتخاباتی خریدن در بازی‌های مهم. الان فینال آخر بازی بیسبال هست. بازی بیسبال 7 تا بازی داره، هر کی 4 تا رو ببره الان 3-2. اتفاقا یکی ازشون ایالت فلوریدا است، بازی تامپا بی. اومدن ثانیه 22-23 هزار دلار ثانیه نه دقیقه خرج کردن، این پول خریدن. در مجموع بین 300 میلیون دلار اگه جمع بزنید تیم آقای بایدن داره از اون گروه‌های تحریکی سیاسی و پولی که دست خودش هست. تیم آقای
ترامپ زیر 150 میلیون داره. این پول خیلی مسئله بزرگی است و دوم نشون میده خبر خوبش اینه که یه هفته بیشتر ندارن که بخوان خرجش بکنن، ولی کلا این تبلیغات تلویزیونی سیاسی در آمریکا واقعا شگفت انگیز است، چون کشورهایی که اجازه میدن اینقدر تبلیغات سیاسی به صورت آزاد در تلویزیون پخش بشه خیلی کم است. حتی اینجا در بریتانیا احزاب سیاسی نمیتونن آزادانه پول بدن و تبلیغ پخش بکنن. اجازه بدید یه نمونه از تبلیغ آقای ترامپ و یک نمونه از تبلیغ آقای بایدن رو ببینیم و بعد بیشتر در این باره حرف میزنیم. درست وسط دلور جو بایدن توی زیرزمینش نشسته، تنها و آشفته قایم شده. از جواب دادن به سوالایی درباره نظرات چپ افراطی دیوونه‌وارش تفره میره، مثل افزایش شدید مالیات. به چین و مکزیک اجازه میده شغلای ما رو بدزدن، پناه دادن به مهاجران غیرقانونی که شغلای آمریکایی‌ها رو به خطر میندازن. بایدن هیچ جوابی برای این سوالا نداره، اونم بعد از 5 دهه شکست. اون هیچ وقت برنده نمیشه. من دونالد جی ترامپ هستم و این پیام را تایید میکنم. داریم دوباره میبینیم ویروس داره خارج از کنترل شیوع پیدا میکنه و رئیس جمهور یه بار دیگه از اقدام لازم عاجز میمونه. جو بایدن میدونه که ما نیاز داریم به توصیه‌های متخصصان پزشکی گوش بدیم و همین الان اقدام کنیم. این با آزمایش‌های فراگیر، اجباری شدن سراسری و فوری ماسک زدن شروع میشه و تولید بیشتر تجهیزات بهداشتی حفاظتی. مبارزه با ویروس و بازسازی اقتصادمون نیازمند رئیس جمهوریه که برای رهبری آماده است. من جو بایدنم و این پیام رو تایید میکنم. بله، پیام‌های تبلیغاتی دو نامزد اصلی انتخابات ریاست جمهوری آمریکا جو بایدن و دونالد ترامپ رو می‌دیدیم. به نظرتون میدونم که نظرسنجی‌ها دارن نشون میدن که آقای بایدن پیروز انتخابات هست، ولی 4 سال پیش نظرسنجی‌ها اشتباه از آب در اومد. با فرض بر این که این بار هم اشتباه بکنن که پیچیدگی‌های بیشتری هم داره این بار به خاطر رأی‌های پستی بیشتر و کرونا و اینها، به نظر شما کدوم ایالت‌ها هستش که آقای ترامپ شانس این رو داره که بتونه در این یک هفته باقی مونده تغییر بده و همچنان 4 سال دیگه در کاخ سفید؟ من شب مناظره‌ام آقای فرزاد گفتم که آریزونا 10 پوینت جلو هست آقای ترامپ، امروز شده 3.9 پوینت، بگیم 4 پوینت. یعنی اونجا ایالت آریزونا ایالت غرب آمریکا هست، ایالتی است که به صورت سنتی ایالتی بوده جمهوری خواه. نگاه کنید از زمان آقای حتی دیگه یکی از مشهورترین کاندیدای ریاست جمهوری 1964 آقای گلدواره بود. بعد از اون همیشه سناتورها جمهوری خواه بودن، جان مکین، نمیدونم جان کایل، خانم مکسالی، ولی عقب افتادن. از اون طرف هم نامزد سنای ایالت آریزونا برای حزب دموکرات آقای ناخدا کلی بسیار جلو است، ولی آریزونا رو از 10 پوینت آقای ترامپ آورده به 3.9 بگیم 4%. اما شما یک نکته رو گفتید که در مورد پنسیلوانیا سال 2016 خانم کلینتون حتی یک بارم اونجا رو ویزیت نکرد. یک بارم نرفت. شب قبل انتخابات اینا در فیلادلفیا که میشه بزرگترین شهر پنسیلوانیا در شرق، آمدن آقای اوباما و خانم کلینتون و اون تیم یک گرد همایی برگزار کردن. این دفعه نگاه میکنید به تعداد ایالت‌ها و ایالت‌هایی که آقای بایدن از همه بیشتر اونجا رفتن دیدار کردن، پنسیلوانیا 10 بار بوده. متولد اونجا هم است. و متولد یک شهری است اسکرانتون که بین مرز دلاور و پنسیلوانیا است، ولی 10 بار بوده. ایالت‌های کلیدی دیگه ویسکانسن 3 بار بوده، میشیگان 3 بار بوده، فلوریدا با امشب میشه 5 بار. بله. خیلی کم. یعنی شما می‌بینید پنسیلوانیا یکی از به قول معروف شاهساز انتخابات این دفعه است. بدون پنسیلوانیا و اون دیوار آبی اپر میدوست شمال که میگفتیم راست بلت، یعنی اون به قول کمربند زنگ زده، پنسیلوانیا 20 تا، ویسکانسن و ایالت میشیگان. بگیم میشیگان رفته، بگیم ویسکانسن رفته، بگیم مینسوتا هم که رفته بود همونجور دموکرات مونده. اگر پنسیلوانیا بره، همونطور که شما هم در نقشه نشون دادید، راهیشون نداره. یعنی راههای به قول میگفت راههای رسیدن به خدا نامحدود است. راههای رسیدن به اون 270 برای آقای بایدن بیشتر است، ولی برای آقای ترامپ بدون فلوریدا و به خصوص بدون پنسیلوانیا این راه نیست. و نکته آخر، الان داره آقای ترامپ بعضا میخوام آقای بایدن رفته ایالت مثل جورجیا ایالتی است در دیپ ساوت، ما میگیم یعنی جنوب عمیق، الاباما، میسیسیپی، جورجیا مهمترین و بزرگترین ایالت جنوب عمیق هست. و الان میبینیم که هم 2 تا سناتورش آقای پردو و خانم لافلر 2 تا سناتور جمهوری خواه در خطر هستن و از اون طرف هم احتمال داره، بعید میدونم ولی احتمال داره که این ایالت بعد از سال 96 به این ور که آقای کلینتون رو برد که خودش هم جنوبی زاده بود، مال ایالت آرکانسا بود، بالاخره جغرافیا مهمه، شمالی ها به جنوبی ها رای نمیدن، جنوبی ها به شمالی ها رای نمیدن، ولی آرکانسا زاده جنوبی زاده مثل آقای کلینتون تونست اونو ببره. نداشتیم و به خاطر همین یک زنگ خطری است. در اون نقشه که نگاه میکنم بیشتر آقای ترامپ در موضع دفاع هست. آره، ولی هنوز بازی تمام نشده دیگه. اصلا به قول حافظ هیچ راهی نیست کان را نیست پایان. غم مخور طرفداران آقای ترامپ.
تا روز انتخابات باید ببینیم. تصاویر زنده داریم از ایالت جورجیا که آقای آرامش هم بهش اشاره کرد، جایی که جو بایدن نامزد دموکرات‌ها تا لحظات دیگر در بین طرفدارانش صحبت خواهد کرد. اگر اشتباه نکنم اینم تصاویر مربوط به کارولینای شمالی هست، جایی که مایک پنس معاون آقای ترامپ صحبت خواهد کرد. یک هفته بیشتر دو طرف فرصت ندارن، تمام این ایالت‌های کلیدی رو دارن سفر میکنن تا شاید بتونن آرای بیشتری رو به خودشون جلب بکنن. قاضی امی کنی برت برای تصدی کرسی قضاوت دیوان عالی آمریکا از سنای آمریکا رأی اعتماد گرفت و مراسم تحلیفش هم دیشب در کاخ سفید برگزار شد. سنای آمریکا با 52 رأی موافق در برابر 48 رأی مخالف قاضی برت رو به عنوان جانشین قاضی گینزبرگ که ماه پیش درگذشت انتخاب کرد. همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ما. سمیرا، یک تصویری به ما بده از آن چه که در مجلس سنا گذشت و چطور خانم امی کنی برت انتخاب شد. فردا همونطور که اشاره کردید دیشب سنای آمریکا خانم برت رو به عنوان قاضی تازه انتخاب کرد. خانم برت پنجمین زنی هست که در عمر 231 سالگی دیوان به این پست دست پیدا می‌کنه. اشاره کردید 52 رأی موافق 48 رأی منفی. این نکته مهمه که 52 رأی موافق همگی سناتورهای ریپابلیکن بودن و 48 رأی منفی همگی سناتورهای دموکرات بودن. خانم برت نتونست حتی یک رأی از سناتورهای دموکرات به دست بیاره و به شکل تک‌حزبی انتخاب شده. سمیرا، من واقعا عذرخواهی میکنم ازت ولی صدای میکروفونت نمیدونم یک مشکلی داره و ما درست نمیشنویم. ازت عذرخواهی میکنم. امیدوارم که بتونیم در ادامه برنامه اگر بشه به تو بازگردیم. یک خبر فوری همین لحظاتی پیش به دست ما رسید. گزارش‌های منتشر شده در مورد اینکه وزیر دفاع جمهوری خودخوانده قره‌باغ آرتساخ که بر اثر حمله پهپادی زخمی شده. بعضی منابع از خبرهای گفتن که احتمال کشته شدن اون رو هم مطرح کردن. ایران اینترنشنال هنوز مستقلا نمیتونه این رو تایید یا تکذیب بکنه. تصاویری به دست ما رسیده، اجازه بدید ببینیم. تصاویری است که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده و مدعی شدن که در واقع وزیر دفاع جمهوری خودخوانده آرتساخ توسط یک پهپاد زخمی شده. بعضی منابع میگن کشته شده. همونطور که گفتم ما هنوز نمیتونیم این رو به طور مستقل تایید یا تکذیب بکنیم. در خبر دیگر، تنش بین فرانسه و ترکیه بر سر کارتون‌های نشریه طنز فرانسوی از پیامبر اسلام بالا گرفته. اردوغان رئیس جمهوری ترکیه دیروز از کشورهای اسلامی خواسته بود کالاهای فرانسوی رو تحریم بکنن. همکارانم لیلی نیکفر از استانبول و نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. با نیلوفر شروع می‌کنم. در پاریس چه وضعیتی الان در فرانسه هست؟ شرکت‌ها و کمپانی‌هایی که در واقع در تهدید این بایکوت هستن چه میگن؟ اثرات اقتصادی این تحریم رو تا حدودی پایین میدونن، خیلی میشه گفت جدی نمیگیرن، با توجه به اینکه حداقل در اکثر این کشورهایی که بایکوت کردن رهبران اروپایی، رهبرانشون هیچ گونه بیانیه‌ای به طور مشخص صادر نکردن. فقط پاکستان و همینطور ترکیه بودن که سرانشون اومدن و انتقاد کردن رسما. بنابراین به نظر نمیرسه تاثیر اقتصادی چندانی داشته باشه. تاثیر اصلی بیشتر روی بحث امنیتی، نگرانی از افزایش حمله‌های تروریستی به شهروندان حتی فرانسوی در این کشورهاست. وزارت خارجه فرانسه بیانیه‌ای صادر کرده به شهروندانش در کشورهایی که این تجمعات اعتراضی برگزار شده، گفته که هوشیار باشن از رفتن به اماکن عمومی شلوغ یا این تظاهرات و تجمع‌ها پرهیز بکنن. به غیر از اون وزیر کشور فرانسه گفته که مبارزه با اسلام افراطی یا اسلام سیاسی رو افزایش میده، به دنبال منحل کردن برخی انجمنهای سیاسی که در این زمینه فعالن هست و همینطور حالا فرانسه بیشتر به دنبال اینه که در خود فرانسه اسلامی رو تولید بکنه که میپذیره با برخی ارزش‌های فرانسه همخونی بیشتری داره و یا امامان رو در خود فرانسه آموزش بده، چیزی که قبلا نبود. در همین مورد فقط یه نکته دیگه شاید حالا خیلی به این بحث هم مربوط نباشه ولی اشاره بکنم که صبح امروز یک کاریکاتوری در وطن امروز منتشر شده بود با نام ابلیس در پاریس. طرحی از امانوئل مکرون کشیده بودن. به
به نظر خودشون شاید این طرح رو برای توهین یا تحقیر امانوئل مکرون کشیدن. حالا این طرح در رسانه‌های مجازی فرانسه ترند شده و همه در حال شوخی با اون هستن، دقیقاً مخالف اون چیزی که احتمالاً ایران به عنوان یک کشور مخالف این یا منتقد این اتفاقاتی در فرانسه افتاده ازش انتظار داشته. لیلی نیکفر هم از استانبول همچنان با ما اصلی، همونطور که نیلوفر هم اشاره کرد ایران هم واکنش نشون داده، کاردار فرانسه رو احضار کرده. کشورهای دیگه مثل عربستان سعودی، بنگلادش خیلی ها واکنش نشون دادن، اما هیچ کس شاید به پررنگی آقای اردوغان در ترکیه داره سرمایه‌گذاری سیاسی نمی‌کنه روی این موضوع. درسته، آقای اردوغان و در واقع اون حساسیتش به فرانسه و آقای مکرون خب یک تاریخ طولانی داره، اما در خصوص این مورد خاص که در واقع خواسته که محصولات فرانسوی رو بایکوت کنند، خب خیلی کار آسونی نیست. در ترکیه ما فروشگاه‌های زنجیره‌ای کارفور رو داریم که یک برند، یک کمپانی فرانسوی هست در واقع، و بیش از تنها در پایان سال 2018 اعلام شده بود که بیش از 600 تا فروشگاه در این کشور داره، مخصوصا در شهر استانبول یکی از فروشگاه‌های زنجیره‌ایه که عمدتاً در همه جا میتونید ببینید و همه مردم ازش خرید میکنن. یا به عنوان مثال در سال میلادی گذشته ترکیه و فرانسه بیش از 14 میلیارد دلار در واقع تجارت بینشون انجام شده، مبادله تجاری داشتن و این تنها برندهای لاکچری نیستن که در ترکیه خریداری میشن. خب برندهای خیلی معمولی هستن که در ترکیه سالهاست روشون کار شده و خب این مسئله هست. از طرفی خیلی کوتاه بگم که کنسولگری فرانسه در ترکیه هم هشدار داده به فرانسوی ها که در تجمعات شرکت نکنن و هوشیار باشند و فردا یک مسابقه فوتبال بین پاریس سنت ژرمن و باشاکشهیر ترکیه در این شهر در استانبول برگزار خواهد شد که باشاکشهیر از تیم‌های بسیار نزدیک به آقای اردوغان هست که سرمایه‌گذاری خانوادگی در اون کرده. لیلی نیکفر در استانبول و نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم از هر دوی شما. ایلیا جزایری خبرنگار رادیو فردا هم از پراگ به ما پیوسته. آقای جزایری، چطور می‌بینید آینده این تنشی که به نظر همینطور داره بیشتر و بیشتر میشه بین کشورهای اسلامی و فرانسه؟ بله، البته تنشی که الان هست فعلا بیشتر در فضای سوشال میدیا است، یعنی در واقع بر روی زمین و در خیابون‌ها جز در چند کشور دیده نمیشه. مثلا در عراق دیروز تظاهرات داشتیم، یا در تونس در بعضی از مناطقش که اسلامگرایان نفوذ دارن تظاهراتی بود. اما در مورد تحریم کالاهای فرانسوی بزرگترین حرکت در کویت بوده. یک جمعیت تعاونی کالاهای فرانسوی را از فروشگاه‌های خودش خارج کرده. تنش در این سطح هست، یعنی بیشتر ما شاهد شعار هستیم از سوی بعضی از روحانیون، بعضی از فعالان در سوشال میدیا و همچنین بعضی از تعاونی هایی که البته در سطح دولتی نیستند. بعضی از کشورها از جمله عربستان سعودی در بیانیه هایی که صادر کردن سعی کردن جانب اعتدال رو نگه دارن، یعنی هم محکوم کردن توهین به پیامبر اسلام رو اینطور که در بیانیه به اون اشاره کردن و هم محکوم کردن تروریسم رو، یعنی اشاره کردن به کشتن اون معلمی در فرانسه که توسط یک اسلامگرای افراطی سرش از تن جدا شد. دارن سعی میکنن دولت‌های جانب اعتدال رو رعایت کنن، اما اون چی که آقای اردوغان داره انجام میده از صحبت‌هاش تا افراد مرتبط با ترکیه یا مرتبط با اخوان مسلمین و گروه‌های اسلامی که دارن در سوشال مدیا علیه فرانسه دارن صحبت میکنن، علیه آقای مکرون دارن صحبت میکنن، خب این فعلا یک موجی در میان مسلمانان در مورد جامعه ایجاد کرده. البته در خود کشورهای اسلامی این پیش بینی میشه که شاید این موج خیلی طول نکشه به خاطر هم مسائل سیاسی هم تحولاتی که الان جهان عرب و جهان اسلام شاهد اون هست. حالا کارتون های این چنینی درسته در فرانسه خب خیلی سر و صدا میکنه، اما فقط محدود به فرانسه نیستش که در خیلی از کشورهای غربی دیگر هم منتشر میشه. بدون شک اونجا هم واکنشایی داشته، ولی به نظر میاد هر دفعه در فرانسه این اتفاق میفته یک تنش بیشتری هست. فکر میکنید این چقدر ربط داره به بافت اجتماعی داخل خود فرانسه؟ هم بافت اجتماعی داخل فرانسه هست، هم فرانسه با بعضی از کشورهای اسلامی ارتباط تنگاتنگ داره بافت اجتماعیش، مثلا با تونس و الجزایر و این کشورهای شمال آفریقا
تعداد زیادی از اتباع اینها در فرانسه زندگی میکنن، در فرانسه بزرگ شدن و اینها اون چیزی رو که میبینن در فرانسه در جوامع خودشون منتقل میکنن به سرعت و این باعث واکنش‌های بزرگ میشه. اون چیزی که در فرانسه پیش میاد رو ما در کشورهای شمال آفریقا به ویژه که در اونها گروه‌های تندرو اسلامی هم حضور قوی دارند شاهد هستیم و این بافت بسیار تاثیرگذار هست و به طور مشخص انتخابات فرانسه در کشورهای عربی مثلا شمال آفریقا بیشتر دنبال میشه تا انتخابات آمریکا و این تاثیرگذاری باعث این موجها میشه. از شما ایلیا جزایری، خبرنگار رادیو فردا از پراگ با ما. تصاویر زنده داریم از کارولینای شمالی، جایی که مایک پنس معاون رئیس جمهوری آمریکا تا لحظات دیگه قرار هست صحبت بکنه. آقای ترامپ هم راهی ویسکانسین و میشیگان هست، دوتا از ایالت‌های کلیدی که دفعه پیش با حدود 77,000 رای به اضافه پنسیلوانیا آقای ترامپ موفق شد که در واقع نظرسنجی‌ها رو تغییر بده و نشون بده که میتونه به کاخ سفید بره. فرصت زیادی باقی نمونده، حدود یک هفته آقای ترامپ و آقای بایدن در تمام این ایالت‌های کلیدی مثل میشیگان، مثل ویسکانسین، مثل پنسیلوانیا، البته فلوریدا در تلاش هستن که رای‌های بیشتری رو جذب بکنن. آقای بایدن امروز در ایالت جورجیا هست که به طور سنتی جمهوری خواه هست، از سال 92 به این ور به دموکرات‌ها رای نداده، ولی آقای بایدن شاید فکر میکنه که در اونجا هم شانسی داره و داره سعی میکنه که آرای مردم جورجیا رو هم جلب بکنه. پوشش ویژه ما در روز انتخابات رو از دست ندید، ولی فعلا میرسیم به پایان تیتر اول امشب. فردا برنامه نداریم، اما شنبه با شما خواهیم بود با یک تیتر اول دیگر. تا آن هنگام بدرود.